مادر ما زمین میلیون ها ساله که ما رو در خودش جای داده و به ما مجال زیستن داده، اما بشر به گونه ای با زمین برخورد میکنه انگار یک زمین دیگه برای روز مبادا جای دیگه ای کنار گذاشته. اما حال زمین خوب نیست و این رو میشه از نشانه های محیط زیستی و آلودگی های هوا و هزاران نشانه دیگه متوجه شد. امروز اینجا در واشنگتن دی سی، پایتخت ایالات متحده، این جماعت گرد هم اومدن تا به یاد زمین برقصن، بخونن و شادی کنن با هم به این جشن. You guys ready to rock? زمین خانه ماست. نه، زمین تنها خانه ماست. در آن زاده می شویم و در آن می میریم. در اوایل اکتبر 1969، جان مک‌کانل به چند نفر از اعضای انجمن شهر سانفرانسیسکو پیشنهاد داد تا نخستین روز بهار به عنوان روز زمین نامیده شود. مک‌کانل روزنامه نگار و علاقمند به نجوم. او معتقد بود که این روز می تواند فارغ از تمایزهای فرهنگی، مذهبی، ملیتی و نژادی، مردم جهان را به اندیشیدن درباره پرستاری از زمین و دوستی با همسایگان تشویق کند. برگزار کنندگان این مراسم قصد دارند در 45 سالگرد روز زمین پاک توجه ساکنان کره زمین را به تنها زیستگاهشان جلب کنند. این گرد همایی ابتکار مشترک پروژه مبارزه با فقر جهانی و سازمان جهانی روز زمین پاک است. پرزیدنت اوباما هم در نطق هفتگیش با اشاره به وضعیت بد زمین گفت: And today there is no greater threat to our planet than climate change. هیچ تهدیدی در کره زمین زیانبارتر از تغییرات اقلیمی نیست و این تهدید را نمیتوان نادیده گرفت. سال گذشته گرمترین سال بود و گرمای زمین هر سال بیشتر میشود و اثرات خود را به صورت طوفان‌های شدید، خشکسالی‌های عمیق‌تر و آتش‌سوزی‌های فصلی بیشتر نشان می‌دهد و گنجینه‌های ملی ما را در معرض خطر قرار داده است. پیر و جوان از نژادها و باورهای گوناگون امروز در پایتخت آمریکا روز زمین را گرامی داشتند و به یاد زمین بودند. مری جی بلاج، نوداد، ترین و کامن امروز اینجا برای زمین خواندند، چرا که میخوان به ما بگن با زمین مهربان باشیم، چون زمین مهربانترین خانه نیاکان ما بوده، امروز خانه ماست و فردا خانه فرزندان ما. یعنی ریسباف، صدای آمریکا.